امیدوارم که شبتون بخیر باشه. بازم معذرت میخوام که چند دقیقه دیر شد، اینترنت مشکل پیدا کرد. عرضم حضور شریفتون که ما امشب میخوایم که در مورد یه سری مسائل تخصصی تر گیت و گیت هاب و اینا صحبت بکنیم که به چه صورت. امیدوارم که براتون مفید باشه و من خیلی دوست دارم که بچه‌ها بتونن سوالات خودشون بپرسن، سوالایی که براشون کاربرد داره بپرسن تا یه خورده بتونیم به سوالای اونها هم جواب بدیم. به خاطر همین من یه ارائه‌ای رو آماده کردم، حالا براتون میارم که طبق این یه سری توضیحات بدم، بعداً سوالات شما رو هم ببینیم. بذارید من براتون شیرش بکنم. من دوربین خودم رو میبندم که دیگه صفحه من رو ببینید. خب ما میخوایم در مورد گیت صحبت بکنیم و یه خورده تخصصی تر واردش بشیم و ببینیم که در واقع این گیت و گیت هاب و اینا به چه صورت هستش. خب یه سری از مسائلی که مطرح کرده بودی سوید جانی بود که فرق گیت هاب با گیت لب چیه. این رو من اول آوردم چون این ساده تر بود. این رو میخواستم همین اول بگم که راحت تر ازش رد بشیم، بعداً وارد مسائل دیگه بشیم که گیت هاب و گیت لب مثلا چه فرق با هم دارن. خب همونطور که خودتون میدونید گیت در واقع یک سورس کنترل هستش، یعنی شما میتونید با استفاده از گیت سورس های خودتون رو کنترل بکنید و منیج بکنید که مثلا هیستوری که رو فایل ها تغییرات ایجاد کردید، قبلا مثلا رو فایل ها تغییرات ایجاد کردید، بتونید ببینید فایل ها رو، بتونید اضافه شدنش و حذف شدنش و اینها رو متوجه بشید که چه اتفاقاتی روشون افتاده و بتونید اون تغییرات رو شیر بکنید و یه جای دیگه هم ذخیره بکنید. حالا یه سری وبسایت ها مثل گیت هاب و گیت لب و بیت باکت و اینها میان چیکار میکنن؟ میان این گیت رو روی وبسایت در واقع در اختیار شما قرار میدن. یعنی اینکه یک سورس کنترلی رو میارن روی وبسایت تا شما بتونید از اونها استفاده بکنید. چند سال پیش مثلا گیت لب و گیت هاب یه سری تفاوت‌های عمده‌ای با هم داشتن، اما الان دیگه تفاوت چندانی با هم ندارن و جفتشون در واقع سورس کنترل گیت رو پشتیبانی میکنن و اینکه یه سری قابلیت اضافی تر واسه کلابریشن و منیج کردن گروهی کدها فراهم میکنن که تو گیت هاب مثلا بهش میگن فورک کردن و پول ریکوست، توی گیت لب بهش مثلا میگن مرج ریکوست، که این در واقع واسه اینه که حالا افراد که میخوان از طریق کامیونیتی مثلا یک سری تغییرات رو روی پروژه ایجاد بکنن بتونن اون کار رو انجام بدن. و یه مبحث CI/CD هم هستش که هم گیت لب و هم گیت هاب جفتشون این CI/CD رو دارن که گیت لب حالا با عنوان دپلویمنت هاش این مبحث رو داره، گیت هاب هم با عنوان گیت هاب اکشن هستش که حالا سعی می‌کنم اینها رو هم بهتون نشون بدم. پس تفاوتی الان در حال حاضر دیگه بین اینها نیستش. یه سری تفاوت‌ها فقط تو جزئیاتشون و تو ابزارشون و توی لایسنس‌هاشون اینا هستش که حالا اونا از بحث گیت در واقع خارج هستش. حالا مبحث بعدی که در واقع ما می‌خوایم روش صحبت کنیم اینه که چجوری توی گیت و گیت هاب و اینها ما میتونیم به صورت تیمی کار بکنیم. توی شرکت ها یا خودتون مثلا دوستان چند نفر هستید میخواید کار بکنید به چه صورت باشه. یه مبحثی که هست مبحث کلابریشن یا همکاریه. خب ببینید گیت به این صورت هستش که شما میتونید اون ریپوزیتوری که رو کامپیوتر خودتون دارید اون رو و همون ریپوزیتوری رو عیناً بذارید روی گیت هاب و افراد دیگه هم از اون ریپوزیتوری استفاده بکنن. خب همین رو شما داخل گروه خودتون هم میتونید داشته باشید. مثلا اگه داخل شرکتی کار بکنید 10 نفر باشید میتونید این کارهایی که میخواد انجام بدید رو به صورت این ایشوها در بیارید تا مشخص کنید چه افرادی روی اینها کار میکنن و برای اینکه بتونید حالا این ایشوها رو مثلا 2-3 نفر همزمان با هم ببرن جلو
میتونید مثلا از برنچ ها استفاده کنید. من حالا اینها رو هم براتون میارم که یه پروژه نمونه مثلا ما ببینیم. این رو مثلا من انتخاب کردم، این پروژه فرش رو. این فرش یک ارزم حضورتون یه پروژه هستش که یه فریم ورکه. خب اینجا اگر نگاه کنید، این حالا یه فریم ورکی که در واقع اوپن سورس، هم چند نفر دارن خودشون روش کار میکنن توسط اون شرکتی که این فریم ورک برای اونجا هست، و اینکه به صورت اوپن سورس هم هست، بقیه روش در واقع کانتریبیوشن هم انجام میدن. اینجا اگه شما مثلا تو این ایشوها بیاد، میبینید که اینا اومدن چیکار کردن. اومدن کارهایی که میخوان انجام بدن رو به صورت این ایشوها اینجا در آوردن و خودشون مثلا کاری که میخوان انجام بدن رو اینجا اضافه میکنن و بقیه افراد هم که مشکلی دارن یا مثلا درخواست فیچری دارن، اینها رو میارن همینجا اعلام میکنن. پس اینجا قسمت واحدی میشه که اینا بتونن مثلا اون نیازمندی هاشون، کاری که میخوان انجام بدن رو مدیریت بکنن. مثلا میبینید با استفاده از این لیبل ها اومدن اینها رو مدیریت کردن که حالا بتونن یه دسته‌بندی هم مثلا انجام بدن. مثلا این آقای خودش همین کسی که این فرش مثلا ادمینش هست و اینو کنترلش میکنه، این اومده لیبل فیت زده، یعنی فیچر، که اینجا گفته که یعنی این یه فیچری هست که بیایم مثلا یه همچین کاری رو انجام بدیم. این اومده یعنی پروپوزالش رو اینجا مطرح کرده و بقیه هم حالا مثلا نظراتشون رو دادن. بعدن که این به نتیجه برسه، این در واقع میره یه پول ریکوست مثلا براش میذارن و ادامه کارش تا کدش رو بنویسن و بتونن اوکیش کنن. حالا اینها چجوری این چند نفر مثلا با هم کار میکنن؟ این به این صورتی که حالا خود کسایی که داخل تیم هستن در واقع از این برنچ ها استفاده میکنن که میان حالا یا بر اساس قابلیت هایی که میخوان بذارن یا بر اساس اون کاتگوری که خودشون تصمیم میگیرن، میان مثلا یه سری برنچ هایی رو اینجوری ایجاد میکنن و وقتی که مثلا این کار روی این برنچ ها انجام شد و اوکی شد، اون موقع این برنچ مرج میشه روی برنچ اصلی که همون برنچ مین هست. یعنی این افراد تیم اینجوری اینو مدیریت میکنن. حالا یه بحث دیگه که هست اینه که خب کانتریبیوشن ها چجوری انجام میشه. بحث کلابریشن به صورت داخلی، یعنی شما روی یک ریپوزیتوری، خب حتی اون ریپوزیتوری میتونه پرایوت باشه، کسی نبینتش، روی یک ریپوزیتوری میتونید خودتون 5 نفر 6 نفر باشید روش کار بکنید، به کس دیگه مثلا اجازه ندید روش کار بکنه. اما کانتریبیوشن به چه صورته؟ به این صورته که شما میتونید مثلا به صورت اوپن سورس پروژه رو فعال بکنید، بقیه بتونن بیان ازش استفاده بکنن، اونها هم در واقع بدون اینکه کلابریتور باشن، بدون اینکه مثلا دسترسی به پروژه داشته باشن، بیان و یه سری تغییراتی رو اعمال کنن، شما اونها رو اضافه بکنید. این به چه صورت انجام میشه؟ این با استفاده از فورک و پول ریکوست انجام میشه. خب اگر شما مثلا اینجا توی این قسمت بیاید، یه قسمت با عنوان پول ریکوست این بالا هست. اینجا به چه صورته؟ اینجا افرادی که از کامیونیتی هستن، یعنی از داخل خود این تیم فرش نیستن، اونها میتونن بیان و در واقع پول ریکوست بفرستن. از خود تیم هم میشه اومد. حالا این چیزی که من گفتم 100% اینطوری نیستش که مثلا حتما کسایی که از کامیونیتی میان بیان فقط پول ریکوست بدن، خود افراد تیم هم میتونن بیان اینجا پول ریکوستاشون رو بذارن. خب ولی در هر صورت به این حالت هستش که میان چیکار میکنن؟ میان این پروژه رو فورکش میکنن. فورک به چه صورت انجام میشه؟ شما وقتی تو صفحه اول پروژه بیاد، اینجا دکمه فورک داره، این رو که بزنید میاد چیکار میکنه؟ میاد اون پروژه رو یه کپی ازش میگیره، میارتش داخل یوزرنیم شما توی گیت هاب. خب اینجا فقط مثلا میگه برانچ مینش رو میاد. این کریت فورک رو که بزنید، این پروژه فرش در واقع از دنولند فرش یه دونه کپی گرفته میشه، میاد روی سیستم شما، میاد روی اکانت گیت هاب شما. بعد شما همون پروژه که روی اکانت گیت هاب خودتون هست دیگه در اختیار خودتونه، رو اون میتونید پوش بکنید و تغییراتش به صورت پول ریکوست اینجا میاد. الان مثلا ما بریم اینو ببینیم، این باز مثلا همون کسی که خودش اینو ایجاد کرده. بذارید مثلا ببینیم یه کسی که این مثلا ببینید یه شخص دیگه. خب اینجا مثلا این اومده این پول ریکوست رو داده. خب احتمالاً اگه مثلا ما تو اکانت این بریم، همین پروژه رو میبینیم که توی پروژه‌اش، توی ریپوزیتوریاش اینو فورک کرده، احتمالاً اینجا هستش. ایناشو میبینید این پروژه فرش الان اومده تو ریپوزیتوری، توی ریپوزیتوری های این یوزر ROJ 512.
وقتی که میاد توی ریپازیش اینجا میبینید نوشته که فورک شده، نوشته forked from the Noland fresh. وقتی که میاد اینجا این دیگه این ریپازیتوری واسه خودش میشه. بعدا میاد داخل این و کامیت هاشو داخل همین پروژه میزنه. خب میبینید که اینجا یه دونه کامیت زده، یه کامیت جلو افتاده از اون چیزی که گرفته. بعدا که این کامیت رو میزنه اون کامیت ها اینجا میان، این قسمت می نوشته آپدیت تو این V1. این آپدیت این کامیتی بوده که در واقع این رو برانچ خودش زده. خب روی ریپوزیتوری خودش روی اینجا زده. این کامیت در واقع اینجا بوده. وقتی که اینو زده اینها به صورت کامیت اینجا نمایش داده میشن. 10 تا کامیت دیگه هم بزنن همینجوری این زیر اینا رو نمایش میده تا اینکه در واقع این کامیتاش اوکی شد. وقتی کامیتاش اوکی بشه میگه که آقا مثلا من الان اون چیزی که مثلا می‌خواستم اضافه بکنم اضافه کردم. اینجا میشه لیست کامیتاشو دید. حالا اگه مثلا چند تا باشه بذار تو یه دونه گزینه دیگه برم که چند تا کامیت داشته باشه. این فکر کنم مثلا چند تا کامیت داشته باشه. نه اینم یه دونه داره. یکی رو میخوام بیارم که چند تا کامیت داشته باشه. حالا همشون یه دونه کامیت دارن جاده. این مثلا دو تا کامیت. وقتی دو تا کامیت میزنه اینجا کامیت‌ها پشت سر هم میان و تو اینجا هم لیستشون رو نشون میده که مثلا دو تا کامیت زده. اینها رو یعنی این شخص این یوزر FDEMIR این رو ریپوزیتوری که فورک کرده بوده روی اون رو سیستم خودش زده. بعد فایل هم که مثلا تغییر داده اینجا هست میشه مثلا ببینید که اومده مثلا این کدا رو زده. و وقتی که اینها در واقع اوکی میشه این پایین حالا الان ما اینو نداریم چون ما دسترسی روی این ریپوزیتوری نداریم. اون کسایی که ریپوزیتوری مال اونا هست و ادمین ریپوزیتوری هستن اینجا دکمه مرج براشون میاد و در واقع اونها اون دکمه مرج رو که بزنن این پول ریکوست به صورت یک کامیت توی کامیت های پروژه اضافه میشه و در واقع میتونیم ما مثلا اون رو ببینیم. حالا من الان میام تو کامیت ها، مثلا شما اگر اینجا بیاید میبینید که اینجا مثلا یه سری کامیت هستش و الان مثلا اگر روی این کامیت بریم این یه کامیتی بوده که مرج شده. خب حالا این کامیت از کجا اومده؟ اینو خود گیت هاب اینجا میذاره. اون در واقع پول ریکوستی که مرتبط با این کامیت بوده اینجا هستش. روی این اگر کلیک کنیم و بازش بکنیم میبینید که مثلا اینجا یک مرج ریکوستی میاد میگه این مرج ریکوست بوده که این مرج ریکوست وقتی که اینجا میبینید که مرج رو زده، وقتی که ادمین که خود همین آقا هست دکمه مرج رو زده این به صورت یک کامیت اومده تو این لیست اضافه شده و دیگه اون توی اون پول ریکوستی که داشته اگه مثلا 10 تا کامیت هم میزد همه اینا دیگه به صورت یک کامیت میومد اینجا. یه رفرنس هم به اون پول ریکوستش میذاره که در واقع بدونن که از کدوم پول ریکوست بوده. پس اینجوری در واقع کسایی که تو خود ریپوزیتوری هم دسترسی ندارن میتونن بیان و پول ریکوست بفرستن، پروژه رو باید فورک بکنن. افرادی هم که داخل خود ریپوزیتوری دسترسی دارن میتونن یا مستقیم کامیت بزنن یا اینکه خودشون هم باز میتونن بیان پول ریکوست بفرستن. یکی دیگه از قابلیت‌ها که حالا اینجا هم هستش قابلیت ریویو هستش. این هم باز تو کار تیمی خیلی مهمه و کمک میکنه. شما وقتی که پول ریکوست میزنی خب این قابلیت وجود داره که در واقع در این قسمت یه ریویور اینجا اضافه بشه. خب حالا اینجا الان کسی مثلا کار رو ریویو نکرده خب ولی این قابلیتش هست که یک شخص یعنی غیر از اون کسی که خودش داره کامیت رو میزنه میتونه اینجا یک ریویور اضافه بکنه و اون شخص تا زمانی که اون اکسپت نکنه و نگه که من این کد رو تایید میکنم این اجازه نداره که مرج بشه و حتما اون شخص باید این رو مرجش بکنه. علاوه بر اون میبینید که اینجا مثلا یه سری تستای خودکار رو هم اینجا ران میکنن تا مثلا یه سری تستایی که از قبل نوشتن مثلا باید اینجا پس بشه. این تست اگر پس نشه در واقع باز هم اجازه مرج بهشون نمیده. فکر کنم اینجاها ما یه نفر ریویور داشتیم. این بود فکر کنم که ریویور داشتش. حالا اینم باز ریویور نداره ولی اگر ریویور داشته باشه اینجا عکس اون شخص رو میاره و میگه که مثلا آیا ریویو رو قبول کرده قبول نکرده یعنی که هنوز منتظرین که بره ریویو کنه. پس در واقع اون بحث کار تیمی و کار کانتریبیوشن اوپن سورس توی گیت هاب اینجوری است. تو گیت لب هم خیلی شبیه همینه فقط یه خورده مثلا اون ظاهرش و اینها فرقه. تو گیت لب اسمش مرج ریکوست هستش به جای پول ریکوست. و خب حالا اگه بخوام حالا یه خورده جزئی تر به کامیت ها و اینا نگاه بکنیم که
کامیت ها در واقع ما چجوری کامیت های بهتری بزنیم. خب من حالا وارد اون جزئیاتش نمیشم که مثلا بیسیک بخوام بگم چجوری کامیت میزنین دیگه. اینو کامیت رو مثلا خودتون میدید به چه صورت، بحث تخصصی ترش رو میخوام بگم. یکی از سوالایی که همیشه هست اینه که اون پیامی که ما توی کامیت میدیم به چه صورت باشه. یعنی خیلی مثلا براشون سوال چی بنویسن توی کامیت و خیلی مثلا نمیدونم، مثلا من دیدم خیلی مثلا فیکس یا مثلا یه کلمه می‌نویسن که فقط اون کامیت انجام بشه. برای اینکه به جواب این سوال برسیم، یعنی برای اینکه به جواب سوال اول برسیم، باید سوال دوم رو اول جواب بدیم. اگر سوال دوم رو جواب بدیم، سوال اول رو هم جوابش رو به دست میاریم که چه زمانی کامیت بکنیم. خب نکته مهمتر از این که پیام کامیت چی باشه، نکته مهمترش اینه که چه زمانی کامیت بکنیم. ببینید وقتی شما کامیت میکنید که یک قابلیتی رو اضافه بکنید یا اینکه یک تغییری رو اعمال بکنید. خب وقتی این کار یعنی به عنوان یک موجودیت یک قابلیتی اضافه شد یا به عنوان یک موجودیت یک تغییری اعمال شد، شما اونجا میتونید کامیت بکنید. حالا یه سوالی که مثلا پیش میاد اینه که خب کامیت آیا مثلا باید کم باشه یا باید زیاد باشه؟ جوابش اینه که کاملا بستگی به اون کاری که شما انجام میدید داره. ممکنه بخواید یه فیچری اضافه بکنید، یه قابلیتی اضافه بکنید، مثلا اون قابلیت رفته باشید 10 تا فایل رو تغییر داده باشید، مثلا 1000 خط کد نوشته باشید. خب اون رو میتونید در قالب یه کامیت بزنید، 1000 خط مثلا با یه کامیت میره. اما ممکنه مثلا یه زمانی یه باگی میخواید برطرف کنید، اون باگ مثلا فقط یه دونه کاما رو مثلا حذف کردید. همون حذف کردن کاما اون خودش میشه یه دونه کامیت، یعنی یه دونه کاراکتر رو شما حذف میکنید، این میشه یه دونه کامیت. پس مهم نیست که چند خط مثلا شما کد نوشتید یا چند فایل تغییر دادید، مهم اینه که موجودیت کار چی بوده، یا یک فیچر اضافه کردید یا یک تغییر رو یک جای ما کردید. پس وقتی که ما این رو متوجه شدیم که کی باید کامیت بکنیم، پیامش رو هم میتونیم ساده تر بنویسیم که بگیم آقا الان مثلا من فیچر مثال میگم فرم لاگین رو اضافه کردم، این میشه یه کامیت میذارم. اون حالا چیزایی که مربوط به فرم لاگین هست رو مثلا من توش گذاشتم و کامیت کردم. حالا توی پروژه فرضی میگم که در واقع اینطوری شما میتونید پیامتون برسید. یا مثلا تو باگ مثلا یه باگی بوده، یه کامایی رو بعد برمی‌داشتید، مثلا میگیم آقا رفع باگ کردم، این کاما رو حذفش کردم تا مثلا برنامه بتونه درست کار بکنه. اینجوری این میشه پیام کامیتتون. و سعی بکنید حالا مثلا کامیت رو خب پیاماش انگلیسی بنویسید و از زمان حال استفاده بکنید. مثلا ننویسید adding new feature، بنویسید add new feature، اون زمانش باید حال باشه. و یه بحث دیگه هم که تو کامیت کمک میکنه بحث استش هستش. استش توی گیت خیلی میتونه در واقع کاربردی باشه. این یه چیزی که من دیدم خیلی نمیدونستن و کار رو راحت میکنه. یه زمانی هست شما مثلا دارید یه سری فایل‌ها رو تغییر میدید، بعد نیاز پیدا میکنید که بدون اینکه بخواید کامیت بکنید سویچ بکنید روی برنچ دیگه‌ای. خب یا اینکه مثلا کدها رو پول بکنید. این خیلی پیش میاد. مثلا شما دارید کد مینویسید، اگر کامیت بکنید و بعد کد رو پول بکنید به کانفلیکت میخورید. خب پس بعد اول کد رو پول بکنید، بعداً ارزم حضور شریفتون کامیت خودتون رو انجام بدید. خب ولی وقتی شما مثلا کد نوشتید نمیتونید کامیتش بکنید، خب اگه مثلا یه فایلی رو تغییر داده باشید که توی پول کردن اون فایل هم تغییر کرده باشه، به کانفلیکت میخوره. میگه مثلا تو الان مثلا این فایل مین رو رفتی تغییر دادی، پول کردی، تو اون پول همین فایل مین تغییر پیدا کرده. چجوری ما میتونیم یه لحظه اینو جلوشو بگیریم؟ با استفاده از استش شما میتونید تمام تغییراتی که تا الان انجام دادید روی ریپوزیتوریتون و کامیتش نکردید رو یه لحظه موقتا بذارید توی استش. یعنی ریپوزیتوریتون برمیگرده به کامیت قبلی، اما تغییرات شما تو استش گیت ذخیره میشه. دستورش هم گیت استشه. بعد وقتی که پول کردید اون موقع دوباره از استش برش میگردونید. بعد اون فایلایی که ارزم حضورتون کانفلیکت داشته، مثلا اون فایل مین رو شما روش مشکل داشتید، استش بهتون نشون میده، میگه مثلا الان این تو مثلا 5 تا فایل رو استش کردی، از این 5 تا فایل یه دونش تغییر کرده. این رو شما میتونی همونجا مثلا کدش رو ببینی، اون کدایی که نیاز داری رو مثلا بیاری داخل فایل مین، اونایی که نیاز نداری هم مثلا حذفش کنی.
این استش خیلی میتونه توی این موارد در واقع کمک بکنه. من خودم خیلی ازش استفاده کردم. همین اتفاق تو بحث سویچ کردن برنچ ها میفته. میتونید مثلا یه لحظه استش بکنید کارتون رو، سویچ بکنید روی برنچ دیگه، بعدا دوباره برگردید آن استش بکنید کارتون. و یک بحث دیگه هست تو بحث پیام هایی که برای کامیت هست. یک استانداردی هست، حالا این مثلا یه چیزی که حالا خیلی از پروژه های اوپن سورس من دیدم انجام میدن، میان از یه سری اصطلاحاتی برای اول کامیتشون استفاده میکنن که وقتی این اصطلاحات رو قرار میدن ما با یک نگاه متوجه میشیم که اون کامیته چه کاری میخواسته انجام بده. وقتی که میرسن فیت یعنی که یه فیچر جدید اضافه کردن. حالا اینا رو من بعضیش رو توی دنو هم توی فرش هم اینجا هست بهتون نشون میدم. اگر توی این کامیتاش بیایم میتونیم در واقع ببینیم که اگر اینجا نگاه بکنید مثلا این کامیته میبینید اولش نشه فیت، خب بعد جلوش توضیح داده که این چه فیچری بوده. خب اینطوری در واقع ما متوجه میشیم که این کامیته یک فیچری رو اضافه کرده. اگه یه باگی رو فیکس بکنید میتونید ابتداش بنویسید فیکس، بعدا جلوش توضیح بدید که چیکار کردید. اینجا میبینید مثلا این فیکس وجود داره، مثلا اینجا نشه فیکس، بعدا گفتم مثلا یه جنریکی یادش رفت بود بذارم مثلا گذاشت. بعد اگر داکیومنتیشن های پروژه رو تغییر دادید میتونید بنویسید داکس، بعدا بگید که مثلا چه داکیومنتیشن مثل این مثلا اینجا داکیومنتیشن رو تغییر داده گفته که مثلا تو داکس چیکار کرد. بعد حالا اگر مثلا یه سری اسپیس و چه میدونم اون بحث فرمت کد و اینا رو تغییر بدید میتونید بنویسید استایل. اگر کد رو ریفکتور کنید میتونید از عبارت ریفکتور استفاده کنید. اگر یه تغییر دارید که پرفورمنس رو بهبود داده میتونید از پرف استفاده کنید. اگه تستای جامونده رو اضافه کردید میتونید از تست استفاده کنید. و اگه اون ابزارها و اینجور چیزا رو مثلا تغییر دادید، چیزایی که مثلا واسه بیلد و اینجور چیزا هست تغییر دادید، یا مثلا پکیجا رو بروز کردید و اینجور داستانا، میتونید از این عبارت استفاده کنید. حالا چور یا کور فکر کنم باشه، حالا تلفظ دقیقش رو نمیدونم. اینجا مثلا هستش، اگر اینجا رو ببینید اینجا مثلا هست همین اولش مثلا چور یا کور رو نوشته، میگه مثلا کانفیگ JSX رو اومده عوض کرد. اینجوری شما میتونید مثلا با یک نگاه سریع بفهمید که این کامیته چه چیزی رو ایجاد کرده. این هم حالا یه سری مباحثی بودش که در مورد بهتر کردن کامیت ها بود. و حالا آخرین چیزی هم که میخوام در موردش صحبت کنم بحث CI/CD و اون اکشن هایی هستش که وجود داره که اینها در واقع به چه صورت کار میکنن. CI/CD یعنی Continuous Integration و Continuous Delivery. به این مفهوم هستش که یعنی ما بتونیم به صورت خودکار اون نرم افزار خودمون رو تستش بکنیم و بعد از اینکه مثلا تستش کردیم و بیلدش کردیم و اینا بتونیم اون رو پابلیشش هم بکنیم. این میشه در واقع CI/CD که توی گیت هاب ما یه قابلیتی داریم با عنوان گیت هاب اکشنز. این دیگه تو حوزه گیت هاب، به گیت دیگه زیاد کاری نداره. یه قابلیتی با عنوان گیت هاب اکشنز داریم که در واقع با استفاده از این شما میتونید هم بیلد بگیرید، هم مثلا تست بگیرید و هم پروژهتون رو دیپلوی بکنید. حالا این چجوری کار میکنه؟ اگر داخل ریپوزیتوریتون یه پوشه به اسم .github درست بکنید، داخل این میتونید داخل پوشه ورکفلوز یه سری فایل یمل تعریف بکنید و بگید که مثلا چجوری گیت هاب بیاد براتون پروژهتون رو تست بکنه. مثلا اینجا حالا یه سینتکسی داره، میتونید مثلا مستنداتش رو بخونید ببینید که چجوری کار میکنه. کلیت کارش اینه که میاد مثلا یه ماشین مجازی درست میکنه و این روی گیت هاب در واقع ران میشه. اون ماشین مجازی وقتی که درست شد میاد اون دستوراتی که شما بهش دادید رو اجرا میکنه، میره مثلا پروژهتون رو بیلد میکنه و تست میکنه اینا. اینجا مثلا میبینید اومده یه میتریکسی درست کرده، مثلا اوبونتو و مک او اس و ویندوز و اینا رو آورده بالا روی اون در واقع گیت هاب اکشنز. بعد اومده روش مثلا یه سری فرمت و لینت و اینا رو چک کرده که وقتی که یعنی اینجا هم گفته وقتی رو برانچ مین در واقع پوش میشه یا پول ریکوست ارسال میشه، این بره اون چک‌ها رو انجام بده. اینا میان در واقع چک میکنن که اون کد استایلشون درست باشه، اون فرمت فایل درست باشه. در آخرم
تست هاشون رو اجرا میکنن. با استفاده از این چیزی که اینجا نوشته دینو تاسک تست های پروژه رو اجرا میکنن و همه این تست ها باید پس بشه. اگر این فیل بشه متوجه میشن که الان مثلا به مشکل خوردن و مثلا تست ها پس نمیشه دیگه، این مثلا نباید ریلیز بشه، این باید فیکس بشه. اینجا مثلا این زبده رو زده، یعنی الان این داره فیل میشه. حالا تو اون اکشناش اگر مثلا بیایم میبینیم اینجا مثلا داشته اوکی پیش میرفته، یه چیزی اضافه کردن مثلا فیل شده که میتونید الان مثلا دیتیلزش رو بزنید برید دقیقاً ببینید که کجا این اتفاق افتاد. مثلا این لینتر و ایناش همه درست رفته، تستا که داشته انجام میشده مثلا این تست فیل شده و تستش دیگه انجام نشده، به خاطر این دیگه اجازه نمیده که اون در واقع دیپلوی انجام بشه و این در واقع میشه CI، اون Continuous Integration میشه. اینها در واقع به صورت منظم بیلدشون تست میشه که پروژه در واقع اوکی باشه بیلدش. حالا Continuous Delivery به چه صورته؟ Continuous Delivery ما در واقع اینجا داریم Continuous Delivery. اگر دوباره بیایم تو این پروژه پوش ورک فلوز، اینجا مثلا یه قسمتی با اومده دیپلوی درست کردن، اینا رو خودشون درست کردن. این فایل های یامل رو خود مدیر ریپوزیتوری درست کرده. اینجا مثلا این توی قسمت دیپلوی اومده چیکار کرده؟ اومده پروژه رو در واقع با این چک اوت سورسش رو گرفته، رفته پوشه www رو بیلدش کرده و وقتی که بیلدش کرده اینو توی دینو دیپلوی آپلودش کرده. حالا اتفاقی که اینجا میفته چیه؟ این سایتش در واقع سایت خود همین فریم ورک است. خب سایتش اشتباه کنم fresh.deno.dev این سایت در واقع میره. حالا این الان من چون وی پی ان دارم این وی پی ان میخواد تا باز بشه، چون وی پی ان دارم این نمیادش. اون سایت در واقع اینجوری بیلد میشه. وقتی که اینجا این دینو تسک بیلد رو میزنه، خب میره در واقع توی این پوشه‌ای که اینجا هست، یه پوشه www دارن، این مثلا برای سایتشونه، میره اینجا این سایت رو اینجا خودش هم گفته مثلا که هوم پیجشه، این سایت رو میره بیلدش میکنه با این کامند. بعد که بیلدش کرد آپلودش میکنه تو دینو دیپلوی. دینو دیپلوی هم تو این دامنه براشون در واقع سروش میکنه که سایتشون بیاد بالا. این میشه کانتینیوس دلیوری، یعنی شما اتوماتیک این هر وقت رو برانچ مینشون اینا کامیت بزنن، هر کامیت رو برانچ مین بره، خود گیت هاب در واقع این قسمت رو اجرا میکنه و این اکشن اجرا میشه و سایت اونا بروز میشه. دیگه اصلا نیاز نیست مثلا برن سایتشون خودشون دستی مثلا آپدیتش کنن. بله، پس این هم به این صورت بود. امیدوارم که این ارائه براتون مفید بوده باشه. حالا اگه دوستان سوالات بیشتری دارن اینها، من در خدمتشون هستم. خیلی ممنون. یه سوالی پرسیدن خانم جعفری، گفتن که نیازی هست بعد نوشتن این تایپ ها اسم صفحه‌ای که تغییرات داریم میدیم مثلا بنویسیم؟ نیازی است که بعد از نوشتن تایپ ها اسم صفحه‌ای که تغییر داده شده هم بنویسیم. کدوم تایپ ها منظورشونه؟ این چون فکر کنم یه قسمتی از قبلتر بوده روی اون کامیت تایپ ها رو میفرمایید که ببین میتونید بنویسید. آره مثلا بگید که یه فیچری اضافه کردم، این فیچر مثلا صفحه رجیستر، صفحه لاگینه. آره اون پیامش اتفاقا هرچی جزئیاتش بیشتر باشه بهتره. آره اون چیز خوبی. آره حتما بنویسید که مثلا هرچی بیشتر جزئیات تو پیام کامیتتون بذارید بهتره. یه سوالی که خودم داشتم اینه که در واقع گفتی مثلا یه کامایی مثلا ما باگ داشتیم توی صفحمون، بنویسیم مثلا این باگ برطرف شد، حالا بعدش ما یک سری تغییرات میدیم، یک سری کد جدید مینویسیم، بهتره این درست. دوتا از هم جدا بشن کامیتاژ یا با هم دیگه باشن؟ دقیقاً باید جدا بشن. چرا؟ چون ببین باید موجودیت کار رو شما در نظر بگیری. خب این که مثلا شما مثلا کد دیگه خط باشه مهم نیستش، مهم اینه که آیا یک کار کاملی رو انجام داد یا نه. الان ببین مثلا برنامه ما باگ داره، خب سایتمون مثلا بیلد نمیشه، سایتمون بالا نمیاد، داره ارور میده.
ما رفتیم متوجه شدیم که یه جای مثلا یه کاما اشتباهی اضافه گذاشتیم، اون باعث شده ارور سایت ما در واقع نمایش داده بشه. اگه اون کاما رو برداریم ارور سایت اوکی میشه. پس این خودش میشه یه موجودیت کامل، یه باگ فیکسی هستش که سایت ما رو دوباره برمیگردونه به حالت لایو و آنلاینش. این رو ما انجام میدیم، به عنوان یه دونه کامیت ثبتش میکنیم. تغییرات بعدی یه کامیت جدید، دوباره هر وقت به یه موجودیت کامل رسید یه کامیت جدید. ممکنه شما مثلا تو یه روز 10 تا کامیت بزنید، هیچ اشکالی نداره. مهمه که نه از نظر مفهومی اصلا جدا شده باشه. درسته. بعد قسمتی که به نظر من یکی از مهمترین قسمت همون ریدمی یا داکیومنتی هستش که ما داخل گیتاب داریم. حالا درست یک سری پروژه هستن در واقع برای شو کردن یک سری دیتیله، ولی خب داخل کارهای تیمی مثل اینکه مثلا فولدر رو مثلا بر اساس چه استانداردی ما اسمش رو براش تعریف کنیم یا فانکشنایی که داشته باشیم، میشه در این مورد مثلا اگر هم نمونه داشته باشه خیلی خوب میشه. مثلا این داکیومنتی که داخل گیت هاب می نویسیم به چه صورت باشه بهتر باشه؟ آها درسته. ببین اگه پروژه‌ای که دارید خب یه پروژه اوپن سورسه، خب پروژه اوپن سورس به این صورت کار میکنن که کلابریشن بیس هن. خب یعنی اینکه ببخشید کانتریبیوشن بیس هن، یعنی اینکه بیشتر تشویق میکنن برنامه‌نویسا رو که بیان کانتریبیوت بکنن روی این پروژه. خب و میتونید حالا برید مثلا از پروژه اوپن سورس دیگه هم نگاه بکنید بردارید که اولش مثلا همیشه من خودم همیشه همین کار میکنم. اول کار تو اون فایل حالا ریدمی که میذارید برای پروژهتون، بعد از اینکه مثلا اسمش رو نوشتید و گفتید این چی کار میکنه، همیشه اولش بگید آقا این ریپوزیتوری مثلا اسمش اینه، کاری که میکنه اینه. خب چرا؟ چون وقتی که مثلا یکی وارد اون ریپوزیتوری میشه هیچی ازش نمیدونه، شما باید سریع اون رو روشن کنید که این ریپوزیتوری چی کار میکنه. مثلا اولین کار حالا توی مثلا یه جمله دو جمله همون اول بعد از اینکه اسم ریپوزیتوری نوشتید بگید آقا مثلا این ریپوزیتوری که من دارم یه پروژه مثلا وبسایت ای کامرس مثلا، خب که هر کس میبینه با اولین نگاه متوجه بشه این پروژه چیه. بعد از اون همیشه کویک استارت بذارید. خب کویک استارت یعنی چی؟ یعنی اینکه الان من میخوام پروژه شما رو ازش استفاده بکنم. خب چه جوری من پروژه شما رو استفاده بکنم؟ خب من یه برنامه‌نویس معمولی هم میخوام بیام پروژه رو استفاده کنم. تو کویک استارت شما میگید چی؟ میگید آقا من یه سری ریکوایرمنت دارم، مثلا از نود جی اس فلان استفاده کردم و از دیتابیس مثلا مانگو دی بی استفاده کردم، پس این دوتا رو باید نصب داشته باشی. بعداً بیا ریپوزیتوریمو کلون کن، این چند تا کامند مثلا npm install و اینا رو بزن تا پروژه منو ران بکنی و برو مثلا یه دیتابیس به این اسمم درست بکن تا پروژه من وصل بشه. این میشه مثلا یه قسمت کویک استارت که وقتی که مثلا من میام تو ریپوزیتوری که شما درستش کردی سریع بتونم ریپوزیتوری شما رو کامپیوتر خودم کلون بکنم و دیپندنسی‌هاش اینا رو نصب بکنم و اجراش بکنم. بعد از اون کویک استارت حالا میتونی توضیح بدی که مثلا لایبرریایی که استفاده کردی و بخش‌های مختلف کارت چیه. پروژه‌ای که حالا مثلا اوپن سورسن و بیشتر مثلا روشون افراد روشون بیشتر هستن، یه مستند دیگه هم با عنوان ارزم حضور شریفتون کد آف کانداکت دارن که در واقع میان میگن که آقا قوانین کار کردن روی این پروژه چجوریه، چجوری یعنی باید با هم تعامل بکنیم. و بعد از اونم میتونید حالا یه قسمتی با عنوان اسپانسر و اینا هستش که بیان مثلا کمک مالی بهتون بکنن و دونیت بکنن و اینجور چیزا. و در آخرش هم مثلا میگید اگر میخواید که کانتریبیوت بکنید تو این پروژه، یعنی بیاد برنامه‌نویسی بکنید چی کار بکنید، که این میشه قسمت آخرشون. کانتریبیوت و اون دونیت کردنه میشه قسمت‌های آخر پروژه‌های اوپن سورس عموما همشون رو نگاه بکنید به همین صورته. برای پروژه داخلی شرکت خودتونم تقریبا همین اون کویک استارتر رو حتما بذارید دیگه. جایی مثل کد آف کانداکت و کانتریبیوشن و دونیت و اینا دیگه نداره دیگه. همون توضیحاتی که از چه لایبرری‌هایی اینا اضافه کردید همون کفایت میکنه. این بحثی که روی ریدمی خود گیت هابه. بحث مستندات کدتون جداست. مستندات کد رو من توصیه میکنم که داخل خود کد بنویسید. یعنی یه سری ابزارها هستن که شما میتونید داخل خود کد، داخل هم کامنت ها مستندات رو بنویسید
بعد اونا میان اون کامنت ها رو اکسترکت میکنن، یه فایل خروجی درست میکنن بهتون میدن که مثلا بتونید در واقع ببینیدش، یا مثلا سایت باش بزنید و اینا. توی جاوا اسکریپت مثلا جی اس داک هستش، از اون میتونید استفاده بکنید، از داخل کدتون مستندات رو در واقع استخراج میکنه. درست. فقط الان یه 15 دقیقه برای وبینار باقی مونده. اگر دوستان سوالی دارن بپرسن که هر چالشی داشتید داخل پروژهاتون میتونید اینجا مطرح کنید. حالا این مدت زمانی باقی مونده. بچه ها به نظرم اگه میخواید میکروفون هم میتونید فعال بکنید، حالا صحبت بکنید دیگه، تایپ اگه سختتونه همون میکروفونتون رو فعال کنید. یه سوالی کردن میشه گیت هاب رو روی شبکه محلی راه اندازی کرد؟ اگر بله چه مزیتی میتونه داشته باشه؟ ببین اون نسخه از گیت هاب که رو شبکه محلی میاد اسمش گیت هاب انترپرایزه. خب اون در واقع باید از گیت هاب بخریدش، خیلی هم هزینه‌اش گرونه، فکر کنم چند هزار دلار مثلا در سال باید پولش بدید. به خاطر همین گیت هاب عملا مثلا واسه ما که تو ایران هستیم مثلا پرداخت نداریم و تحریم هستیم، گیت هاب نمیتونیم محلی داشته باشیم، اما گیت لب نسخه محلی داره و بیت باکت هم اگر اشتباه نکنم داره. یه سری چیزهای دیگه هم هستن که در واقع اونها هم مثلا مثل گیت هاب بهتون این اجازه رو میدن که استفاده بکنید به صورت محلی. یکیش که من حالا قبلا استفاده می‌کردم اسمش گیتی هستش، اینجوری نوشته میشه. این گیتی اصلا مخصوص یه چیز محلیه، میتونید روی لوکال بالا بیارید و ازش استفاده کنید. اون موقع که گیت هاب چند سال پیش تحریم کرد ایران، من این گیتی رو ریخته بودم رو سرور خودم داشتم استفاده می‌کردم، ازش خوب بودش. حالا الان نمیدونم در چه صورتیه. مزیتی که میتونه داشته باشه خب اینه که به صورت محلی وقتی شما یه چیزی رو اجرا میکنید دیگه مدیریتش دست خودتونه. خب و دیگه مثلا اگه اینترنت قطع بشه، مثلا اینترنتتون ضعیف باشه اینا، دیگه اون رو سیستم محلی خودتونه، یه کامپیوتر قوی اگه براش بگیرید مثلا میتونه خوب مدیریت کنه. اما به نظر من معایبش بیشتره، چون مدیریت کردن اینا خیلی سخته، باید آپدیتش بکنید، باید کلی دیتابیساش و اینا رو منیج بکنید، خیلی سیستم قوی میخواد. گیت لب مثلا اینجوری، گیت لب خیلی نرم افزار سنگینه، شما مثلا بخواید به صورت محلی بیارید بالا، گیت لب نسخه محلی رایگان داره، اون مثلا بخواد بیاره بالا خیلی سیستم قوی میخوادش، به اون منیج کردنش به نظر من نمیصرفه. ولی مثلا گیت هاب میتونه در واقع خیلی مفیدتر باشه، چون خودش دیگه همه کارو براتون راحت کرده. یکی از سوالایی که خودم داشتم اینه که بحث مشارکت داشتن در پروژه‌های اوپن سورس. خب الان من خیلی می‌بینم مثلا یکی از موردایی هستش که مثلا کسایی که در واقع رزومه ندارن یا میخوان در واقع به سطح خوبی برسن، داخل پروژه‌های اوپن سورس دیگر از کانتریبیوت داشته باشن. یک سوال اول بنده اینه که چجوری اون پروژه رو ما پیدا بکنیم، بر چه اساس، یعنی ملاکی داشته باشه و اینکه از کجا بدیم ارزش. در واقع همون سوال اول من میشه، ارزش اینو داره که مثلا ما یه تایمی بذاریم در واقع کانتریبیوتی داخل اون پروژه داشته باشیم. و سوال دومم اینه که ما چجوری یه پروژه بذاریم که در واقع اوپن سورس باشه، یعنی بقیه رو ما مجاب بکنیم که بیان رو پروژه ما مثلا کانتریبیوت کنن. این دو تا سوال باشه. بله ببین خب اون سوال اولت که میگی مثلا چجوری بتونیم پروژه اوپن سورس خوب پیدا بکنیم، یه قسمت خیلی مهمش برمیگرده به توانایی‌های خودت. خب یعنی چه چیزایی، چه تخصصی داری، چه زبون‌های بلدی، چه ابزارهای بلدی. خب رو هر چیزی که تخصص بیشتری داری باید بری رو پروژه‌ای که از اون ابزار استفاده میکنن و از اون زبون استفاده میکنن، روی اون پروژه باید بری کانتریبیوت بکنی. مثلا میگم اگر شما بگی آقا من مثلا ریاکت بلدم، خوب میتونم با ریاکت کار بکنم، بیشتر باید بری سمت پروژه‌ای که ریاکت بیس باشن. بعد خب چجوری پروژه رو انتخاب بکنیم؟ به نظر من اون اولش خب پروژه راحت‌تر برید، مثلا یه پروژه برید که میدونید که مثلا احتمال اینکه کامیتتون رو قبول بکنن، پول ریکوستتون رو قبول بکنن بالاتره، و مثلا یه دفعه شما بخواید بری رو خود ریاکت مثلا کامیت بزنی، خب قطعا به این راحتی ها قبول نمیکنن. خب ولی مثلا اگه بری روی این کامپوننت هایی که برای ریاکت هست کوچولوتر و ساده تر و اینها، رو مثلا یه خورده
کامیت بزنی، اونا خب خیلی راحت‌تر قبول میکنن. یه چند تا از اون کامیت‌ها بزنید دیگه اوکی میشید و باهاش آشنا میشید، بعدا میتونید برید حالا رو پروژه‌های قوی‌تر هم بزنید. و این در رابطه با اینکه آدم مثلا اون وقتی که میذارید تلف میشه یا نه، اصلا در مورد اون نگرانی نداشته باشید، چون چیزهای خیلی خوبی یاد میگیرید و اینکه اون کامیتایی که شما میزنید میمونه در هر صورت و براتون رزومه خواهد شد. ولی اینکه حالا مثلا حتما بررسی کنید یه پروژه‌ای باشه که مثلا تا سالهای سال باشه، زیاد خودتون رو درگیر اون نکنید. همین که بتونید شما یه کامیت موفق بزنید و یه پروژه رو ببرید جلو، این خودش یه رزومه اوکی و خوب براتون میشه. سوال دومت هم چی بود؟ سوال دومت رو یادم رفت. اینکه خودمون چه پروژه‌ای رو ایجاد بکنیم که در واقع برنامه‌نویسای دیگه مجاب بشن داخل پروژه ما کانتریبیوت داشته باشن. آها. ببین یه بحثش اینه که اون ایده‌ای که داری خب یه ایده‌ای باشه که یه مشکلی رو برطرف کرده باشه، یعنی یه سری تکراری نباشه. خب یا اینکه مثلا یه چیزی هست تو میای بهترش میکنی، یا اینکه کلا تو یه چیز جدید میاری. می‌دونی چی میگم؟ الان مثلا هستش مثلا توی ریاکت خب یه کامپوننت هست واسه فرم درست کردن، اسمش مثلا فرمیکه. خب این مثلا یه خورده قدیمی شد، یه کامپوننت دیگه اومدن زدن با عنوان ریاکت هوک فرم، همچین چیزی که این الان مثلا جدیدتر هستش، چند سالی هست اومده. این اومد چیکار کرد؟ اومد در واقع از اون هوک های ریاکت استفاده کرد و یه اپروچ مثلا ساده تر و راحت تری نسبت به اون فرمی که داد. این الان مثلا طرفدار بیشتر پیدا کرده. خب سمت اون میره. چرا؟ چون این نمیاد مثلا اونو کپی بکنه، اومد یه روش بهتر و راحت تر رو ارائه داد، باعث شد که مثلا بیاد کم کم جای اون فرمیکو بگیره. شما اگه مثلا میخوای یه چیزی باشه که بقیه مجاب بشن، باید یه ابزاری باشه براش که کاربردی باشه، یا اینکه اصلا وجود نداشته تو مثلا یه چیز جدیدی آوردی که کارشون راحت بکنه، یا اینکه اگر قبلا بوده تو اومدی یه نقصی رو برطرف کردی، یه راه حل و روش ساده تری رو معرفی کردی، این باعث میشه که بقیه بیان. و اینکه حتما هم باید کارتو تبلیغ بکنی. مثلا یکی از جایی که برنامه‌نویسا خیلی زیادن، یکی لینکدینه، یکی ردیته. میتونید برید اونجاها و کارتون رو مثلا اونجا لینکشو بذارید، بگید یه همچین پروژه‌ای دارم، بیاید مثلا نظر بدید و کانتریبیوت کنید توش، که اینجوری بتونید یه خورده تبلیغات هم داشته باشید روی پروژه‌هاتون. درسته. اون شرکت‌هایی که در واقع مثلا میگیم شرکت‌های در اسکیل بزرگتر، قطعاً اون شرکت‌ها یعنی یکی از ملزوماتشون اینه که ما گیت بلد باشیم وقتی که وارد این شرکت میشیم، چون به بحث در واقع مشارکت در کدها و کار کردن با تیم‌های دیگه هستش. خواستم بدونم الان من مثلا بخوام مثلا وارد یک شرکت تاپ شرکت‌های مثلا ایران دیجیکال اینا بشم، این چه قوانینی معمولا دارن؟ من میگم خودت همراه اول کار میکنی، چه قوانینی اونجا هست برای مثلا مشارکت کردن داخل گیت هاب؟ آیا مثلا همون گیت هاب خودشون رو در اختیارتون میذارن؟ به چه صورته؟ یعنی شیوه همکاری داخل این شرکت ها؟ درسته. این قضیه بسته به شرکت‌ها خب متفاوته. خب معمولا شرکت‌هایی که یه خورده مثلا یا دولتی هن یا خصوصی هن و اینا ترجیحشون اینه که کدهاشون رو به صورت محلی نگه دارن. خب اما شرکت‌هایی که خصوصی هستن و دولتی نیستن، اونا مثلا بیشتر سمت گیت هابن. خب و اونها از گیت هاب استفاده میکنن که بتونن مثلا اون کاراشون رو منیج بکنن و اینها، ولی عموما زیاد تفاوت خاصی برای شما نداره. خب چون شما وقتی برید داخل مثلا اون شرکت، در هر صورت با گیت مواجه خواهید شد. یا هیچی نیست یا گیته، یعنی یا سورس کنترل ندارن، اگر داشته باشن هم گیته. و شما اگر گیت بلد باشی دیگه اوکی، خیالت راحت از اون بابت. خیلی هم ممنونم از حالا یه 5 دقیقه باقی مونده. اگر مطلبی خودت داری که مثلا من اشاره بهش نکردم، ممنون میشم به اشتراک بذاری. اگر دوستان سوال دارن، من تا 5 دقیقه دیگه وبینار هست. بسیار عالی. خواهش میکنم. از خودت هم تشکر میکنم که وبینار رو اوکی کردی. بازم معذرت میخوام اولش دیرتر اومدم. من توصیه‌ام اینه که حتما
صورت عملی برید و رو چند تا پروژه کوچیک خب کانتریبیوشن انجام بدید روی گیت هاب خب و با فرآیندش آشنا بشید. یعنی حتما برید مثلا فورکش بکنید تا با اون فرآیند فورک کردن آشنا بشید. وقتی فورکش کردید رو کامپیوتر خودتون کلونش بکنید، یه سری تغییرات بدید. بعد قبل از اینکه مثلا بخواید تغییر بدید برید تو همون ریپوزیتوری که میخواد روش تغییر بدید یه ایشو بزنید، بگید که مثلا من پیشنهاد میدم یه همچین قابلیتی اضافه بشه، خودم هم میخوام انجامش بدم. بعد این رو که مثلا بهشون گفتید بعدا برید فورکش بکنید اون ریپوزیتوری رو، روش حتما برید این کار رو انجام بدید، تغییرات اعمال بکنید، ببینید که اونا چجوری کار میکنن، ببینید چجوری کدتون رو ریویو میکنن و این کار 2-3 دفعه به نظرم حتما انجام بدید. خیلی خوبه، باعث میشه که هم به قول معروف یه کمکی کرده باشید، همین که خیلی چیزا یاد میگیرید ازش. میگم یعنی عشان یاد میگیرید که چجوری از گیت استفاده بکنید، چجوری از گیت هاب استفاده بکنید و باهاش اوکی بشید. آره من پیشنهادم بهتون اینه که حتما این کارو بکنید از این ابزاراش. یه قسمت دیگه هم که آخر کار بهتون گفتم قسمت اکشنای گیت هاب، اونجا هم حتما برید روش کار بکنید، خیلی کارتون راحت میکنه. اون اکشنا رو شما به سیستم‌های دیگه هم میتونید وصل بکنید، یعنی اونا مثلا میتونن به همین ورسل و اینا متصل بشن، به صورت آنلاین مثلا کاراتون رو اونجا قرار بدن. حتما خودتون تست کردید ببینید چه جوریه. حتما از اون اکشن هاش هم استفاده کنید. کار مثلا برید کدتون رو آنلاین تست بکنید، یه سری کد واسه تست کردن بنویسید، هر وقت تو گیت پوش میکنید اتوماتیک خودش بره تست بشه. اینها رو هم برید انجام بدید تا یاد بگیرید. دیگه غیر از این صحبتی ندارم. امیدوارم که شب خوبی داشته باشید. خیلی هم ممنونم ازت که وقت گذاشتی برای این وبینار. امیدوارم برای دوستانم مفید بوده باشه. دیگه آخرش هستیم. خیلی هم ممنونم. تازه دوستان میخوان عضو بشن. خیلی ممنون از شما. خسته هم نباشید. شب خوبی داشته باشید. خواهش میکنم. منم ممنونم. موفق باشید.